ولی در ظاهر خیلی شجاع به نظر میاد. عرفان لطفاً به هم بگو از پس این کار برمیام یا نه. میدونی مریم، کشور ما یه ویژگی خوب داره. وقتی آدمای جدید رو میبینیم باشون خیلی خوب همکاری میکنیم و به همین دلیل نحوه ارتباط برقرار کردن رو بلد میشیم. در زمین شرکتی که میخوای کار کنی من تعریفشو شنیدم. اصلاً نیازی نیست دلشوره داشته باشی یا بترسی. اعتماد داشته باش به خودت، به خدا. توی یه کشور غریبه تونستی تحمل کنی، شجاع بودی. اینجا که کشور خودته مریم، شهر خودته. دخترای خیلی کمی مثل تو میتونن شجاع باشن. همه چی درست میشه. در ضمن کاری که شرکت شما میکنه کار خیلی جذابیه.